یعنی وقتی که شما با همسر خود زندگی میکنید بدون آزار و اذیت و حق همسر رو پایمال نکنید. بهترین مردهای هستند که الذین مردهای هستند که یکون احسانهم لنسائهم، رفتار نیکشون با همسرهای خودشون هستند. احسن بهتر است نسبت به دیگر رفتارشون، یعنی با همسرهایشون بهتر و بالاتر است نسبت به دیگر شخص ها. الحمد لله رب العالمين وصلى الله على سيدنا محمد الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا لله تعالى. بإذن الله شروع میکنیم درس امروز رو از کتاب بیت عامر خانه بخت و عنوان درس امروز ما شروع میشد از قول مؤلف زوجوه، او را تزویج بکنید، یعنی خانه دارش کنید. طيب، قال الله تعالی، مصنف رحمه الله تعالی شروع میکند این درس را با آیت از آیات قرآن. خداوند جل جلاله میفرماید و عاشروهن بالمعروف، سوره النساء آیه 19. یعنی این امر به سوی مردها است که وقتی که شما با اونا عاشروهن معاشرت، یعنی زندگی میکنید، باید که با نیک و با رفتار خوب، ای بلا ایذاء ولا تقصیر فی الحقوق، یعنی وقتی که شما با همسر خود زندگی میکنید بدون آزار و اذیت و حق همسر رو پایمال نکنید. خلاص این آیت همین است، و عاشروهن بالمعروف. فالذي يحسن معاملة نسائه فهو من افضل المؤمنین. پس کسی که معامله و رفتار و کردار با همسر خودش، یعنی با اینجا مراد نساء گفته است، یعنی زنها، همسرها، یعنی اگر 2 زن 3 زن داشته باشید و 4 تا، معامله خوب داشتن این از بهترین مؤمن مسلمان حساب می شود. ان یحسن الیهن بالعطف والرحمه والاحسان، یعنی باید که با نیک رفتاری، با عطف و رحمت و احسان، با نیکی معامله داشته باشد با همسرهای خود. یعنی این امر به سوی مردها است که وقتی که شما میخواهید زندگی خوب داشته باشید، حیاتی نیک داشته باشید، باید اینکه رفتار و کردار شما و معامله شما با همسرهایتان باید که خوب باشد، بهتر باشد و حق همسر رو باید پایمال نکنید. افضل الرجال هم الذين يكون احسانهم لنسائهم احسن فيتواضع مع امرأته. طيب، میفرماید بهترین افضل الرجال، بهترین مردهای هستند که الذين مردهای هستند که یکون احسانهم لنسائهم، رفتار نیکشون با همسرهای خودشون هستند. احسن بهتر است نسبت به دیگر رفتارشون، یعنی با همسرهایشون بهتر و بالاتر است نسبت به دیگر شخص ها. فیتواضع مع امرأته، پس تواضع دارد با همراهی، یعنی با مراد تواضع میکند با همسر خودش. و یحسن الیها، و نیکی میکند با همسر خودش. و یصفح و یعفو عن سیئاتها، و این افضل الرجال، یعنی بهترین مردها هستند که یصفح و یعفو، یعنی میبخشد عن سیئاتها، اگر بدی داشته باشد همین همسر. میشود که همسرها عادتا کارهای بدی انجام میدهند، یعنی گناه میکنند. مراد از گناهی نیست که خیانت باشد، یعنی گناهی که شاید سخن مرد شوهر را گوش نکنند، یعنی بعضی کارها میشود که این مرد در مقابل این یعنی عفو میکند همون خطاگی‌های همون زن را، این میبخشدش. ولا یقابل اساءتها بالاساءه، و خصوصا مردها، بهترین مردها هستند که در مقابل اساءت، یعنی بدی زن، با بدی جواب نمیدهد. وقتی که زن بدی کرد، پاسخ بد انجام داد، مردی بهتر مردی است که پاسخ بد باید جواب ندهد.
و یعاملها بالحکمة والمدارات. وقتی که زن بدی انجام میدهد در مقابل مرد با حکمت، یعنی با اخلاق و مردی بهتر مردی است که همسر خود را با حکمت و یک رفتار نیک، همون کردار بد را با جواب میدهد. یعنی در جواب بد جواب نیک میدهد. احسان المعاملتی مطلوب من الزوج و زوجه. میفرماید معامله داشتن نیک یا که رفتار و کردار نیک، این از هم شوهر و هم همسر این امر یک مطلوب است. یعنی یک کاری است که باید هر دو جانب معامله خوب داشته باشند، طرفی همدیگر، نه فقط یک طرف. المطلوب ان يحسن معاملته و هي ایضا المطلوب ان تحسن الیه. پس میفرماید بهترین راه و بهترین کار این است که باید که مرد معاملهش را با همسر خودش نیک کند، همون گونه ای که مرد معاملهش نیک است با همسر خودش، و همسر هم باید معاملهش را نیک کند به سوی شوهر خودش. لا يتكبر عليها لانه زوجها. پس مرد نباید خودسرانه تکبر کند که و یعنی اذیت و آزار کند این همسر خود را به خاطری که اون شوهرش هست. نه. ولا تجبر و جبر و ظلم نکند بر بالای همسر. این متاسفانه این در تجربه ما و شما این معامله بد بسیار مشهور است که مبادا اگر همسر یک کاری بدی کرد یا سخنی بدی گفت، در جوابش حتما اون بیچاره آزار و اذیت میکشد و ظلم میبیند. و انما یعاملها بالرحمه. بلکه با یک رحمت و عطوفت باید که معامله کند با همسر خود. برای اینکه اون زن خواهر یک نفر دیگر است، خواهر یک برادر ما است. اگر چندی هم احساس نکردی، باید همون قدر احساس کنی که وقتی که ظلم میکنی بر بالای این همسر خودت، این زن، اون بدون که اون خواهر یک مسلمان دیگر است، همون گونه که تو خواهر داری و مادر داری. میفرماید بعض جهالت المسلمین، بعضی از مسلمان های هستند که اونا بسیار جاهل هستند، بی سواد هستند، یسیئون معاملت ازواجهم، که با همسرهای خود بسیار معامله بدی دارند. هؤلاء لا يعرفون حدود الاسلام ولا آداب الاسلام. پس این مردها هستند که حد و اندازه قانون اسلام رو نمیدونند و همچنین آداب اسلامی ندارند تا اینکه حق زن را به جا بیارند، حق همسر را. متاسفانه این گونه مردهای جاهل بسیار هستند در جامعه امروزه ما و شما، متاسفانه. من هنا تظهر اهمیت ما ورد عن رسول. پس از اینجا میفهمید که از اینجا فهمیده شد و برای ما آشکار و بیان شد که اهمیت اون چیزی رو که رسول اکرم صلی الله علیه و سلم داشتن. ورد ان الرسول رغب امته، که پیغمبر خدا ترغیب کردن امتشون که اذا جاءهم انسان دین، وقتی که اگر یک خواستگاری آمد، یک مرد یا بگیم یک نوجوانی متدین دیندار، ای متمسک بدین الله، یک نوجوانی که با دین خدا متمسک، به این معنا چنگ زده است با دین خدا، یعنی اینکه انسان عابد و خدا ترس هست، اهل تقوا است. اگر آمد خواستگاری برای دختری تو و صاحب خلق و حسن، که اخلاق نیک داشته باشد، اند تقاعس عن تزویجه، تقاعس از دادن دخترتون برای این نوجوان نکنید. ای لا ينظر الى فقره، مراد تقاعس یعنی با سوی فقر و کمبغلی این نوجوان نگاه نکنید شما. او قلت المهر الذي هو يستطيع ان يدفعه، یا اینکه اون مهری که اون زن طلب میکند اون بیچاره ادای این مهر رو ندارد تا اینکه ادا کنه، مثلا امکانات کافی ندارد تا اینکه مهر این زن رو کلا ادا کند. شما با این چیزها نظر نکنید و بر این چیزها اهمیت ندهید. اگر در حقیقت برای دختر شما اگر یکون نوجوانی خدا ترس و با آداب اومد، اگر بل لینظر الی دیانته، پس
چگونه باید با چی نگاه کنیم و با چی نظر کنیم و از کدام لحاظ ما باید طرفداری کنیم تا اینکه دختر عذاب نکشد وقتی که تزویج میکند. میفرماد بل لیانظروا الی دیانته، بلکه این گونه نوجوانی که اومد به سوی طرف خانه شما برای خواستگاری دخترتون، شما فقط به سوی دیانت، این دینداری این نوجوان نگاه کنید، ای الی تمسکه بدین الله و حسن خلقه. پس نگاه کنید که شما همین نوجوان نگاه کنید چی مقدار اون تقوا و خدا ترسی دارد و چی گونه اخلاقی نیک دارد. همینش مهمتر است برای شما. مصنف خودش میفرماید و هذا الامر الذي ينبغي ان ينظر اليه المسلم في تزویج بناته. پس این امری هست که برای هر یک مسلمان سزاوار و لازمی است، بلکه لازمی است که وقتی که میخواد دخترش رو با تزویج بدهد باید که به سوی همون نوجوانی که برای خواستگاری میآید فقط به دینداریش نگاه کند، نه به دنیاداری و مالداریش. فإن وجده حسن الخلق، پس اگر دید که در حقیقت همین نوجوان اخلاق خوب دارد و متمسک به دین و با دین خداوند متمسک است، یعنی استوار و پایدار دین خدا است، یعنی تقوا و خدا ترس است، فلا تخعس، پس یعنی اقصد در این صورت عقب کشی نکند، بل لیسرع فی تزویجه، بلکه خب یعنی کوشش کند که تیزتر عجله کند تا اینکه دختر خود رو با همسری این نوجوان قبول کند. یعنی اینکه سخن و خلاص سخن این مصنف این است که وقتی که اگر نوجوان خانه شما آمد برای خواستگاری دخترت، وقتی که اون نوجوان خدا ترس باشد، اهل تقوا باشد، اهل پرهیز، متمسک به دین خداوند باشد، اگر پایبند دین الهی باشد، همین برای تو کافی است. این بهترین دولت و بهترین نعمتی است که خداوند داده است برای تو. لیسهل علیه ولا یعسر، یعنی کاری کند که خب آسان بگیرد تو اینکه همون نوجوان یعنی ترک نکند تزویج دخترش را و ولا یعسر و سخت نگیرد. قال رسول الله صلی الله علیه و سلم، چون که رسول اکرم صلی الله علیه و سلم گفتند در حدیث مبارکشون اذا جاءكم من ترضون دینه و خلقه فزوجوه. پیامبر خدا گفتند وقتی که اگر برای خواستگاری دختر شما شخصیت اومد که شما اگر راضی شدید از دینداری او از اخلاقش، فزوجوه، پس دخترتون رو با ازدواج این نوجوان داخل کنید، یعنی ازدواج این دخترتون رو بدید. و الا اگر این کار شما نکردید، یعنی شما طلب نکردید، شما در حقیقت دیدید که این نوجوان دیندار است، پایبند دین الهی است، اما شما به خاطر دنیا ندادید دختر رو، و الا تکن فتنه فی الارض و فساد عریض. پیغمبر خدا گفتند اگر به خاطر دنیا نباشد، یعنی به خاطر آخرت نباشد و به خاطر دنیا باشد اگر، پس بدونید که در زمین مقصد اینه در زندگی دختر شما فتنه بسیار می آید، فساد عریض و یعنی بدبختی و فسادی بسیار فسادی دور و درازی در زندگی دختر شما پیش می آید. به خاطر چی پیغمبر خدا صلی الله علیه و سلم حدیث را گفتن؟ به خاطر اینکه شما وقتی که دیدید در حقیقت این نوجوان متدین است، پایبند دین الهی است، اهل تقوا است، اهل ایمان است، اما شما به خاطر اینکه اون کمبغل بود، چیزی نداشت، یا اینکه شما به خاطر دیدید که از اون دیگر نفر هستن بایتر هستن، یعنی مالدار هستن، به خاطر دنیا شما ندادید و دختر را ترک کردید ندادید، معلوم است که در حیات زندگی یعنی به خاطر مال و دنیا که باشد، یعنی این دختر، حیات دختر شما زندگیش یعنی بسیار بد می شود. فمن لم يفعل هذا بل تقاعس عن تزویج من هذه صفته، پس میگه کسی که اگر این کار رو انجام ندهد بل اینکه این کار کند
از با تزویج در آوردن و خانه‌داری کردن دخترش با این گونه مردی نوجوانی خدا ترس که صفتش این گونه است، لرغبت بکثرت المال، به خاطر اینکه رغبت به سوی مال بسیار داشت، یعنی به خاطر مالداری دنیاداری نداد، او لرغبت فی الجاه و السمعه بین الناس، یعنی که اون یک جاه و منزلت، یعنی مثلا پسری فلان رئیس نبود و یا که مشهور نبود بین مردم، پس فإن ذلك يعرضهم إلى الفتنة وإلى الفساد في الأرض، پس این حال به سوی فتنه و فساد میبرد حیات دختر شما را، و الى افساد اخلاق البنات والبنین، و همچنین به سوی فساد شدن اخلاقی دخترها و پسرها. در حقیقت این درس بسیار درس جالب بود. در حقیقت اگر ببینیم همین گونه هست. همون نفرایی که دخترهایشون را وقتی که خواستگاری می آیند به خاطر دنیا شده، به خاطر مال و دنیا شده نمیدهند، در حقیقت اون نوجوان خود و ترس است نمیدهند، خب حیات این دختر بسیار حیاتی خراب می شود. این وعده رسول اکرم صلی الله علیه و سلم، این سخنی مثلا من و سخنی فلان ملا و شیخ نیست، پیغمبر خدا گفتن در حدیث مبارک، حدیثی که بیهقی روایت کردن، رواه البیهقی این حدیث را، اذا جاءكم من ترضون دینه و خلقه فزوجوه والا تكن فتنه في الارض وفساد عريض. این سخن رسول اکرم است که اگر نفر نوجوانی که اومد که شما از اون راضی شدید به خاطر متدین بودنشون و اخلاق خوبشون، پس اون رو دخترتون رو بدهید، یعنی ازدواج کنید دخترتون رو. اگر این کار نکردید و الا تکن فتنه فی الارض و فساد عريض، خب فتنه و فساد در زمین مراد در زندگی دختر شما پیش می آید. اگر شما اختیار کردید دنیا را، برادران مثلا است که واقعا یعنی حقیقت نفس انسانی فقط مال و دنیا و بایگری و راحت نفس میخواهد. این حقیقت نفس انسان است. این چیز را ما انکار کردن نمیتوانیم. کم در کم است که شاید از میلیون نفر یک نفر باشد که این گونه نباشد. الله اعلم، خدا خودش بهتر میدونه که در عموم اگر بگیریم در عموم همین است که وقتی که ما برای نفس خود میخواهیم شهوت نفس و زندگی آسان و پول و مال و دنیا و دارایی، همه چیزها ما برای فرزند خود میخواهیم. به همین خاطر، به همین دلیل وقتی که برای دختری ما خواستگاری میآیند، ما در اکثر وقت ما راضی نمیشویم، به خاطری که اون نوجوان پولدار و دنیادار نیست. اگر میبود در حال ما راضی میشدیم. مثلا خواستگاری اگر خانه دختری، مثلا شما اگر بچه فرزند فلان رئیس آمد و فلان نفر فلان، خب در حال راضی میشویم ما، برای که میبینید که زندگی اونا. اما یک چیز فراموش نکنید که در حقیقت هر پدر مادر میخواهد که زندگی فرزند بهتر باشد، زندگی دخترش. لیکن یک چیز فراموش نکنید که اساسی آرامیش در زندگی این تقوا است، این خدا ترسی است. اگر همون نوجوان اگر اهل تقوا و خدا ترس باشد، دیندار متدین باشد، اگر پایبند دین خدا باشد، ان شاء الله دختر شما آزار و اذیت نمیبیند. ان شاء الله زندگیش خوب میشود. الان فقیر است، کم بغل است، ان شاء الله فیما بعد خداوند برکت میده، زندگیشون خوب میشود. از همه مهم همین است که دختر ما وقتی که خانه برمیگردد با یک چهره کشاده، با وقتی خوش با خانه برگردد، ما او رو باید ببینیم. وقتی که پولدار و مالدار باشد بیاید خانه در غم و اندوه، خوب برای هیچ کس این لازم نیست این گونه زندگی برای فرزندش. به همین دلیل است که بسیار نفرها، بسیار کسا ترک میکنن، راضی نمیشوند به خاطری که اون نوجوان دنیادار نیست، پولدار نیست. این است علتی بدبختی آوردن بر سر فرزند خودمان که رسول اکرم گفتن صلی الله علیه و سلم که فساد، فتنه در زندگی این گونه دختر پیش می آید.
معلوم است که اون گونه فقیری نباشد که دیگر هیچی نداشته باشد، در کوچه است، حتی خانه هم ندارد. نه، این گونه نی. مقصد خانه پدر از مادر چیزی هم باید چیز داشته باشه. خب مسکین میگن اون را. مسکین کسی که هیچی ندارد، نه خانه دارد، نه در دارد، نه اهل و اولاد، هیچ چیز ندارد، اون را میگن مسکین. خوب معلوم است. اما فقیر کسی است که همه چیز دارد اما پولی بر نصاب ندارد، اون را میگن فقیر. پولی ندارد که نصابی زکات، مقصد اهل زکات نیست که زکات میدهد، اما الحمدلله زندگیش خوب است، با قدر امکان زندگی رو پیش میبرد، کار میکند، اذیت میکشد، مشقت میکشد، زحمت میکشد، برای زندگیش میرود. همین فقیر همین مقدار کافی است، همین مقدار کافی است برای که خوشبختی و خوشحالی برای فرزند هر یک ما شما این در درجه اول است. بعد دنیا و دنیا داری، چون که خداوند رزق ما رو اگر یک لقمه هم باشد همون رو میدهد، هیچ فرقی ندارد. در حیات روزمره ما و شما همون ثروتمندم طعام میخورد، اگر اون گوشت بخورد، ما طعام خوردیم گوشت نخوردیم، این طعام رو بدون گوشت اون سیر میشود، ما هم سیر میشیم. هر دی ما نیت از خوردن سیر شدن است، یعنی سبب همون طعام سبب سیر شدن ما میشود. یک چیز میخوریم ما فقط تا اینکه طعام بخوریم سیر شویم. اون لذت و اون دیگر چیزهاش خوب برای مسلمان باید اهمیتی بالا نداشته باشد. اهمیت اساسی باید همون گونه باشد که یعنی آبادی خانه آخرت باشد، نه این دنیا. طيب بارك الله فيكم. این بود درس امروزه ما و ان شاء الله تعالی ما باز در وقت‌های دیگر باز هم درس خود را ادامه میدیم. بارك الله فيكم و آخر دعوانا و الحمد لله رب العالمین.